به اصطلاح خودشون از مدافعین حکومت خیابان و میدان رو برای حکومت نگه داشت و گفته میشه که نقش اساسی رو در سرکوب و قتل عام خونین 18 و 19 دی ماه داشتش. امشب تو برنامه وطن دوشنبه شب ما نمیخوایم در مورد ابعاد و جزئیات مختلف این برنامه صحبت کنیم. شاید وقتی چنین اتفاقایی میفته، به خصوص این که حالا خبر رو برای اولین بار خود خبرگزاری تصنیم به بیرون درز داد و در موردش کار کرد، ابهامات زیادی هست و اونو ربط داد کشته شدنش رو به مردم و معترضین. اما سوالی که پیش میاد، در فردای وطن آزاد ما نقش عدالت، بخشش و آیا اصلا فراموشی کجا خواهد بود؟ با ما همراه باشید. درود و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز شبکه 7. من علی مهربانی بسیار خوشحالم که با برنامه وطن مهمان خانه شما هستم. برنامه وطن دوشنبه و پنجشنبه ها ساعت 10 شب به وقت ایران پخش میشه. همونطور که تو مقدمه ابتدایی گفتم، تو برنامه امشب ما میخوایم ببینیم اون روزی که جمهوری اسلامی سقوط میکنه و کشورمون، وطنمون آزاد میشه که میدونیم دور نیست و بهاهای سنگینی رو براش تا به اینجا ملت ایران پرداخت کرده. آینده ما چه خواهد بود؟ نه از نظر سیاسی، نه از نظر اقتصادی، از نظر عدالت. ما میخوایم ببینیم با افرادی که توی 4 دهه گذشته نقش سرکوب داشتن، قتل عام، تجاوز، شکنجه، ما به عنوان افراد مسیحی و جامعه ایران از نظر دموکراسی، از نظر عدالت و از نظر قضایی چه بازخورد درست و در شأنی رو باید بهشون نشون بده. چی کار باید بکنیم؟ چطور میتونیم تصمیم گیری کنیم؟ و مهمترین چیز، قطعا توی یک شبکه مسیحی میخوایم با هم بررسی کنیم دیدگاه کتاب مقدس و خدای حقیقی نسبت به این موضوع چی هستش. سوالات زیادی پیش میادش و من فکر میکنم ما بهترین و سنگین ترین قابو از مهمانانی که میتونستیم دعوت کنیم تا در مورد این موضوع صحبت کنیم و امشب در کنار خودمون داریم. من بسیار خوشحالم که آقایان کشیش دکتر ساسان توسلی و کشیش منصور خواجه‌پور عزیز پذیرفتن و تو برنامه امشب ما حضور پیدا کردید. خوش اومدید آقایان. مرسی علی جان از دعوتتون و خیلی خوشحالم با برادر منصور عزیز خدمت شما و بینندگان عزیز هستیم. منم عرض ادب دارم خدمت تک تک بینندگان عزیز و همچنین شما عزیزانی که من رو قابل دونستید در این برنامه دخیل کنید. متشکرم، سپاسگزارم. خب قبل از اینکه من بخوام سوالاتمو از شما عزیز داشته باشم و وارد مبحثمون بشیم، برنامه امشب من نمیخوام زیاد سیاسی صحبت کنیم، هرچند که ما هر صحبت و مکالمه‌ای رو داشته باشیم به واسطه شرایط کنونی کشورمون خب قطعا به سیاست مربوط خواهد شد. اما پنجشنبه گذشته وقتی من برنامه وطن رو با آقای فؤاد پاشایی عزیز دبیرکل حزب مشروطه و آقای مسعود باباپور دبیرکل حزب شیر و خورشید اجرا می‌کردم، یه خبری اومده بود که من تو برنامه اعلام کردم که محسن رضایی به عنوان نماینده رهبری در شورای عالی امنیت ملی شده. بعد نقض شد، خودشون سریع پاک کردن در خبرگزاریشون. امروز یه سری اخبار دیگه اومد که مقوا خامنه‌ای، حالا یا شاید احتمالاً واقعا مجتبی خامنه‌ای، ما نمیدونیم، ابلاغ کرده احمد وحیدی با ارتقای درجه به سرلشکری در واقع فرمانده سپاه پاسداران که میشه فرمانده کل سپاه پاسداران منصوب شده. بعد علی عبداللهی رئیس ستاد کل نیروهای مسلح شده و حسین طایب هم فرمانده بسیج شده. دیگه سابقه درخشان این افراد نیاز نیستش من باز کنم و همه در جریان هستید. و باز هم تایید شد که سابقه تاریک این افراد،
بله سیاه و دیگه کلمه‌ای که بخوام استفاده کنم میتونه خیلی زیاد مناسب پخش نباشه، اما واقعا همینطوره. اما خب همین محسن رضایی که به عنوان نماینده رهبری در شورای عالی امنیت ملی منصوب شده و کسی که ما یه ویدیویی و یه عکسی از ایشون داریم، ولی خب بخوایم اگه از ابتدا بعد از انقلاب شروع کنیم، خب فاجعه کربلای 4 که اتفاق افتاد و جوانان ایران چطور دست بسته کشته می شدن و برای آقایان پشیزی نبود. موقعی که ما فاو در واقع گرفتیم و شاید بزرگترین دستاوردمون بودش بعد از فتح خرمشهر و میتونستیم جنگو به پایان برسونیم، همین فرماندهای سپاهی، کسایی که اون موقع حالا تو این مقام و منصب نبودن مثل محسن رضایی مخالفت کردن. یه ویدیویی ببینیم، همین چند سال پیش بود دیگه، حتما شما حضور ذهن دارید که توی مناظره‌های قبل از انتخاباتی، چون هر سال این هر بار اومد شرکت کرد و رأی نیاورد، حالا دیگه شانس زده انقدر کشته شدن، انقدر این افراد ترور شدن، جایگاه بهش رسیده. نقطه نظر ایشونو ببینیم، بعدم یه عکسی هستش رو ببینیم و برگردیم. آمریکایی‌ها باید بدونن که هیچ کار نظامی علیه ایران نمیتونن بکنن. من به شما قول میدم، من به ملت ایران قول میدم به عنوان یه سرباز، به عنوان یه پاسدار انقلاب، اگر آمریکایی‌ها بخوان به ایران چشم بدی داشته باشن، به فکر حمله نظامی باشن، مطمئن باشن ما حداقل همون هفته اول 1000 نفر آمریکایی رو اسیر میگیریم که اون موقع برای آزاد کردن هر کدومشون باید چند میلیارد دلار بدن و البته خب خیلی از مشکلات اقتصادی ما هم ممکنه حل بشه. بله، راهکاری که برای مشکلات اقتصادی رو می‌خواست حل کنه. یه عکسی هم هستش، من حالا واقعا رعایت میکنم بچه‌ها اگه عکس رو بذارن، این معروفه این عکس دیگه. ایشون آقایی که سگک کمربند خب وسط خودش رو پیدا نکرده که بخواد این سگک رو درست کنه. این الان مهمترین نقش رو داره، شاید تو مهمترین برهه زمانی معاصر ایران، کسی که داره مذاکرات انجام میشه و این دیدگاهی که هست، این ایدئولوژی که جمهوری اسلامی داره. حالا من چرا اینو گفتم و من میخوام سوالمو با شما شروع کنم، اینکه این افراد همونطور که کیش منصور عزیز به درستی اشاره کردن، تاریک ترین عقبه رو دارن، دستاوردها رو ایجاد کردن برای خودشون، گذشتهشون و پرونده بسیار سیاهی دارن. خب ما یه موضوعی که پیش میادش و کیش منصور، من میخوام با شما شروع کنم و سوالمو بپرسم. ما وقتی از بخشش صحبت میکنیم دقیقاً منظورمون چیه؟ آیا بخشیدن به این منظوری که اون فرد که ما میبخشیمش دیگه به عنوان مسیح ما موظف هستیم ببخشیم دیگه، منو تصحیح کنید اگه اشتباه میکنم این افراد، اما اگه بخشش اتفاق میفته یعنی اون فرد دیگه هیچ مسئولیتی در قبال اعمال انجام شدهش نداره؟ مرسی برادر علی جان از این مقدمه زیبا، از این آمادگی خیلی دشوار. یعنی شما توی مقطعی منو قرار دادید که باید با یه سوالی دست و پنجه نرم کنم، بسیار بسیار سخته حقیقتا. ما هر روز دعای ربانی رو من عادت دارم در دل خودم و در جلسات کلیسایی رسما تکرار میکنم و قسمتی از دعای ربانی، دعای خداوند اینه که خدایا خطایای ما را ببخش چنان که ما نیز آنانی را که به ما خطا کردند میبخشیم. و بعد سوال اینه، عیسی مسیح نگفت اونایی رو که فقط به من خطا کردن ببخش. اگه بخشش، موضوع بخشش فقط به من بود، کما اینکه در گذشته بارها درس دادم و گفتم خیلی راحته، اگر کسی به من تعدی بکنه واقعا راحت میبخشم. اما موضوع وقتی پیچیده میشه که جامعه بزرگتر، مخصوصا جامعه آسیب پذیر، قشر آسیب پذیر دخیل هستند، بی‌عدالتی های اجتماعی مثل جنایت های یک حکومت خودکامه مطرح میشه، موضوع بخشش اینجا خیلی پیچیده میشه. اما تفکر بخشش در کتاب مقدس کلاً با ذات خود خدا ارتباط داره و در ذات خود خدا ما دو موضوع کلی رو داریم که من فقط به سرفصلاش اشاره میکنم، بیشتر در خلال برنامه بهش بپردازیم. اون هم اینه که بخشش خدایی، بخشش کتاب مقدسی هم ارتباط با فیاض بودن و رحم خدا ربط داره و هم با عدالت خدا. یعنی این دو رو ما در کتاب مقدس از هم جدا نمیبینیم، یکی فیض خداست و یکی عدالت خداست که این دوتا با هم در صلیب عیسی مسیح ملاقات میکنن، به هم میرسن و این مسئله رو ما میگیم بخشش. این تفکر بخشش کتاب مقدسی است. همینجا حالا صبر کنم اول صحبت خیلی تند نرم تا بیشتر یه خورده
گسترش بدیم با برادر ساسان و با شما برادر علی جان. بسیار عالی، متشکرم. دکتر ساسان عزیز، ممنونم از صبر و شکیبایی شما. اونجوری که من متوجه شدم که منصور عزیز عنوان کردم، بخشش و عدالت دو شخصیت در قالب کرکتر خداوند هستش که با هم هستش و جدا ناپذیره و شاید با هم اجرا میشه. سوالی که من از شما دارم، ما اصلا از کلمه بخشش وقتی حرف میزنیم، چون به نظر من بخشیدن شخص با بخشش جرم متفاوته، دو قسمت اصلا متفاوت هستش. اینکه جامعه، انسان، ما مسئولیت بخشش جرم رو میتونیم داشته باشیم یا بخشش فرد رو داشته باشیم؟ مرسی علی جان، اولا خودت خیلی قشنگ ستاب کردی و تفکیک کردی یه سری موضوع رو. حالا برخلاف کشیش منصور عزیز، وقتی یکی به من بی احترامی کنه، شاید حتی تو زندگی فردی هم خیلی راحت نباشه آدم ببخشه، یه مدت طول بکشه، آدم به فکر طرف میفته قلقلکش بده، یه مقدار فاصله اتفاق بیفته تا بالاخره اون بخشش واقعا جا بیفته. ولی من در تاریخ مسیحیت احدی رو نمیشناسم که گفته باشه که اگر یه نفری تو جامعه اومد خونه شما و زن و بچه شما رو کشت، وظیفه یک مسیحی بر طبق دستور مسیحی اینه که شما اون شخص رو ببخشید و اون شخص دوباره برگرده تو خیابون، شاید فردا شب بره این بلا رو سر همسایه در بیاره. نه خیر. پس وقتی هم صحبت بخشش رو میکنیم، بر اساس اینه که اون اصلا آسیب اصلا چیه، داستانش چیه و اون شخص باید چطوری مسئولیت پذیر باشه، چطوری مجازات بشه. پس میگم اینا بحثاییه که بله، در خدا فیض و عدالت تضاد و تناقضی نداره، ولی در پیاده کردن فیض و عدالت خیلی وقتا ما شاید با چالش روبرو بشیم. ولی اینکه بخشش دستور عیسی مسیحه، هیچ شکی نیست. ولی بخشیدن به معنای این نیست که پس اگر جرمی اتفاق افتاده باید بیخیال و سرسری از جرم رد شیم و اجازه بدیم که اون شخص ادامه بده به آسیب زدن به همسایه و جامعه. چون همون مسیحی که میگه ببخش، همون مسیح هم میگه فرمان خلاصه توراته که همسایه خود را مثل خیشتن محبت نما. پس برای حفاظت از همسایه هم که شده، ما باید جلوی شرارت بایستیم که اون شرارت آسیب نزنه به بقیه اعضای جامعه و همسایه. پس بله، بخشش، حالا درک من اینه که بخشش رو باید به عنوان این پیام که صحبت انتقام گرفتن و خونریزی رو انداختن و کشتار قومی و گروهی نیست، ولی اینکه عدالت باید برقرار شه برای حفاظت جامعه و برای برقراری صلح و آشتی دراز مدت. بله، چون به اسم بخشش میتونیم خیلی سانسور کنیم حقیقت جرم ها و جنایت ها رو و این باعث میشه که هیچ وقت شفا و آشتی و عدالت و آرامش برقرار نشه. چون مظلومان فکر میکنن که بس حق ما خورده شده و همه چیز بی حساب کتاب داره میره جلو. پس این جوابگو بودن، حسابرسی کردن، دادگاهی شدن که عدالت برقرار شه، به نظر من در ریشه با بخشش هیچ تضادی در آخر با هم نداره. برای کاملا ساسان عزیز، میخوام برادر علی جان با شما، برادر ساسان جان، تفکر بخشش و تفسیر اون در کتاب مقدس خب طیف وسیعی در الهیات مسیحی ما داره. در بین الهیات دانهای مسیحی متعلهین طیف بسیار بزرگی هست. ما از الهیات رهایی بخش گرفته در امریکای لاتین میبینیم راجع به بخشش یه دیدگاهی داره و برداشتی داره که کاربردش در جامعه‌ای که اونها این مخاطبش بودن، این انتظار رو داشتن بشنون داشتیم، تا جامعه بعضی از خیلی صلح طلبان و پاسیفیست هایی که میان این رو در حد بخشش به معنای گسترش بی‌عدالتی هم به نظر من میشه در نظر گرفت و همه ساپورت حمایت کتاب مقدسی داره. اما با توجه به این طیف وسیع کاربرد کتاب مقدس در زندگی روزمره‌مون، من فکر میکنم لااقل برداشت خود من در زندگی شخصی خود من اینه که همینطور که شما گفتید سخته، اما درخواست خداوند، تعلیم خداوند و خواسته خداوند برای ما این هستش که حداقل این برداشت منه، نمیگم
کاملا درسته یا دیدگاه انجیلی است. این برداشتی که من برای زندگی خودم دارم. اگه سهم خودم باشه، اگر یه نفر امروز بیاد در کلیسای کراس رود شروع کنه تیراندازی و هدفش من باشم، من کاری نمیکنم. اما اگر ببینم اومده به جماعت کلیسای من تیراندازی میکنه، من حتما اسلحه‌ای رو که آماده دارم میکشم و میزنمش، اگه به بچه‌ها بخواد بزنه. حالا ما به پس اون بحثه خواهیم رسید کشیش منصور عزیز که اون واکنشه چه خواهد بود. فکر میکنم تو مرحله بعدی، اتفاقا من اونجا هم از هر دوی شما سوال دارم. خیلی خوشحالم که توی یک مسیر میریم. اجازه بدید من بحث و اجرای پینگ پونگی امشب نداشته باشم، یکی در میون نکنم و نسبت به موضوعمون ادامه بدم و دوست دارم سوال بعدی رو نسبت از خود دکتر ساسان بپرسم و بعد به شما برگردم. کشیش منصور عزیز، دکتر ساسان، من وقتی خب نگاه میکنیم به کتاب مقدس با حرف هر دوی شما کاملا موافق هستیم و مشخصه اصلا به کتاب پیدایش رو وقتی نگاه میکنیم خود خداوند بخشش رو انجام داد نسبت به آدم و حوا ولی جزای گناهشون هم براشون اعمال شد. یا میایم جلوتر قاین و هابیل رو نگاه میکنیم، بخشش صورت گرفته اما باز اون جزایی که اون کار داشته اعمال شده تا که به جلو بیایم. ولی سوالی که پیش میاد این که حرفتون هم من خیلی قبول دارم که میگید مثلا ما خود شاهزاده رضا پهلوی گفتن در فردای ایران حکم اعدام نخواهد اجرا شد، این ما نخواهیم داشت. خب ما اگه قرار باشه یه سری از اعمالی که این حکومت انجام داده دوباره بخوایم انجام بدیم، اون روحیه شکنجه، اون روحیه زجر و آزار و خونریزی، هر چقدر درد ما سخت باشه، هر چقدر آسیب ما و بهایی که دادیم زیاد و دردناک باشه، به خصوص این سالهای گذشته، میتونه دموکراسی فردای ما رو خدشه‌دار بکنه. و فکر میکنم بخوایم بدون جبهه به این موضوع نگاه کنیم، با اینکه خیلی سخته ولی یک مسیر بسیار و یک بهای سنگینی است اتفاقا تو خود مسیر دموکراسی. اما سوالی که من میخوام از شما بپرسم، ببینید خب بخشش رو صحبت میکنیم، من میخوام مثال بزنم یکم خودمونی. اگه فکر کنیم یه قربانی مثل اسیدپاشی‌های دختران اسیدپاشی شده اصفهان، دیگه من قربانی بخوام نام ببرم جمهوری اسلامی تاپیکا کل وقت برنامه رو بریم هم تموم نمیشه. حالا اینو در نظر بگیر، سالها وقتی که رسیده به اون اجرای عدالته، چون هنوز پرونده بازه، حالا فکر کنیم مثلا حکومت عوض شه، چند نفر بیان، به اجرای عدالت میشه، ما بیایم فشار بذاریم به اون شخص که ببخش، الان وقتشه، تو بزرگی تو نشون، الان این زمانه که تو باید ببخشی. آیا خود این نمیشه این فشاره باعث بشه اون شخص وارد یک مرحله جدیدی از تروما بشه، مرحله جدیدی بشه که انگار اون حسه رو ناخواسته، چون ببخشید واضح اینو میگم ولی من در بین مسیحا خیلی دیدم که بدون اینکه نگاه کنن شخص تو چه شرایطیه، چه مشکلاتی یا چه چیزی بهش گذاشته، میگه خدا از تو خواسته باید ببخشی و انگار یه ذره فشار میاد روی این چیه داستانش؟ من میخوام اینو برای ما شما توضیح بدید دکتر ساسان. خیلی جالب علی این سوالو میکنی، تو خبر نداشتی ولی همین امروز صبح من برای کانال اینستاگرام خودم دارم درسای کوتاهی تولید میکنم تحت عنوان تسلی در خاکستر از داستان تراما و کتاب ایوب، و برنامه‌ای که همین امروز ضبط کردم درست همین موضوع بود که خیلی وقتا کسانی که تراما زده هستن، اصلا یکی از پله‌های شفا و عبور از تراما این فریاد برای عدالت، برای جبران خسارت، برای تاوان دادن، برای اینکه یکی باید جوابگو باشه، مسئولیت بپذیره. این خیلی قسمت مهمیه از داستان حرکت به طرف شفا و میتونه خیلی احساسات خیلی تندی هم از افراد بیرون بیاد و این اوکیه. ولی حالا خیلی وقتا مسیحی‌ها میپرن رو دستورات مسیح که مسیح گفته ببخش، مسیح گفته ببخش، و این فشار آوردن خودش یه ترامای دیگه تولید میکنه، عذاب وجدان کاذب میده و این اتفاق متاسفانه خیلی میفته. نمیخوام فقط هم از جرمای جمهوری اسلامی و وحشیگری‌های جمهوری اسلامی بگیم، یه مثال خیلی ملموس که زیاد هم اتفاق میفته، مثلا در یک رابطه‌ای همسری خیانت میکنه، خیانت جنسی میکنه به همسرش، رابطه نامشروع با یکی دیگه داره و زود کلیسا میاد که به اون شخصی که آسیب خورده ببخش مسیح میخواد تو ببخشی. نه،
اون شخصی که آسیب خورده، اولا اون شخصی که گناه کرده واقعا اصلا توبه داره میکنه، میخواد عوض بشه رفتارش، یا یک آدمیه که فقط زیر اسم فیض میخواد به گناه و آسیب زدناش ادامه بده بدون درک شرایط که اصلا چه اتفاقی افتاده و عمق این آسیب چقدره. وقتی ما دستور میدیم و فشار میاریم که یکی ببخشه، بیشتر اون شخص داره نابود میشه، زیر اون یک حس محکومیت و عذاب وجدان کاذب دریافت میکنه. پس من اصلا تو همه زمینه‌ها مخالف فشار آوردنم. خود اون شخص باید به مرور زمان با شفا و فیض خدا قدرت بخشش و رهایی رو پیدا کنه. ولی دوباره بخشش، بذار اینو سی اس لوئیس خیلی زیبا این نکته رو باز میکنه. خیلی وقتا مشکل ما با بخشش اینه که بخشش فکر میکنیم بخشش یعنی آشتی کردن، دوباره اعتماد کردن، فراموش کردن، بی خیال گذاشتن از اون عمق فاجعه. نه، اینا بخشش نیست. بخشش یعنی این که من انتقام شخصی نمیگیرم، من پرونده رو میدم دست خدا. پس یک کسی که بهش اسید پاشیده شدن، اصلا صحبت بخشش به نظر من اصلا اشتباهه. اون شخص باید مجازات جرمش رو بده و ولی صحبت اینه که به اون شخص آسیب خورده پیام مسیح رو من اینطوری درک میکنم که خودتو از زندگیت رو اسیر کینه و نفرت تو زندگیت و انتقام جویی نشو. آینده تو هنوز آزاده. نذار گذشته آسیب خوردت تمام آینده تو رو تعریف بکنه. تو میتونی از اون آینده اسارت در نفرت آزاد شی، خودتو آزاد کنی با بخشیدن. ولی میگم بخشش و اینکه یه نفر باید جوابگو باشه واسه ظلم و ستمهاش، اینا باید کاملا از هم تفکیک بشه. مرسی، متشکرم. جناب کیش خواجه پور عزیز، الان دوباره من میخوام با مثال سوالمو مطرح کنم که شما دو عزیز هر دو کشیش هستید، دانش الهیاتی دارید و به راحتی میتونید من و خیلی از مخاطبین رو که شاید درک الهیاتیمون پایین تر باشه خب بحث گسترده کنیم. من میخوام از مثال ها بپرسم که مشخص شده ببریم جلو. الان یک خانواده‌ای که فرزندش به دلیل سرکوب های سیاسی که حالا بوده مثلا از دست داره، آیا این حقو داره و خانواده مسیحی شده؟ ما تو برنامه وطن تو همین چند ماهی که برنامه رو اجرا کردیم مثلا با 3 نفر از خانواده جاویدنما بعد از این اتفاق که مسیحی شدن ارتباط داشتیم، تو برنامه‌مون حضور پیدا. من هیچ وقت به خودم اجازه ندادم و نتونستم و درستم نمیدونم که بپرسم اصلا اون یه انتخاب شخصه که شما بخشیدی. چطور میتونم به یه فردی که دختر 16 17 سالشو 6 ماه پیش 7 ماه پیش از دست داده اینو بپرسم؟ اما سوال من اینه، این که از نگاه مسیحی بخشیدن یک تکلیفه یا یک انتخاب شخصیه، یک انتخابی که خدا در اختیار ما قرار داده؟ و آیا منی که مسیحی هستم، ببخشید اینجوری میگم، بیرون گود نشستم میگم آقا لنگش کن دیگه، بگم به طرف باید ببخشی، خدا اینو گفت، اصلا اگه اون شخص بگه من نمیبخشم، بگه من نمیخوام ببخشم، آیا من میتونم اون شخص رو قضاوت کنم، بیام رو چارچوب کتاب مقدس ببینم بگم وای این نبخشید؟ اتفاقا اگه اینجا ببخشی خدا برکت رو تو زندگیت میاره. تو اگه الان ببخشی از این رو به روم میشی، تو الگو میشی، تو تمام مادران داغ دیده براشون الگو خواهی شد. پس ببخش. ببینید برادر علی جان، چند تا نکته خیلی مهم اشاره کردید. لب کلام یا مخلص کلام کوچیک اگه بخوام یک کلام بگم اینه که نه، در اینها رهایی نیست. اما اینکه آیا بخشش کتاب مقدسی یه فرمانه؟ نه، من فکر میکنم یه راهکاره، یه راه برون رفته از یک چرخه مداوم دائم با حس انتقام، درد، اون جنایتی که به شخص شده بخواد انسان رها بشه رو کلام خدا میگه باید در قالب بخشش و اجرای عدالت دید. اما اجرای عدالت اجتماعی یه مسئله بسیار مقوله بسیار مهمیه که اراده خداست برای کل بشر. مسئله عدالت اجتماعی، اجرای قانون، اینها مهمه. من هفته پیش در کشور سوئد خواهر عزیزی رو ملاقات کردم که ایشون برادرش رو همین تازگی به جرم این که به عزیزانی که در روز 18 و 19 دی ماه فرار میکردن پناه داد و ایشون رو تقریبا 1 ماه پیش اعدام کردند. و این خواهر وقتی داشت از موضوع و عکس برادرش رو به من نشون داد که رد طناب دار توی گردنش مونده و این جنازه این حالت نعره میزد و صحبت میکرد، این خواهر عزیز ما.
و باور بکن با گریه این خواهر من و ناهید اشک ریختیم، واقعا گریه کردیم و خیلی حس مخلوطی داشتیم تا به انتهای این شهادت این خواهر رسیدیم. گفت آخر شب بود، بعد از اینکه دلم داشت میترکید، نمیتونستم برم ایران، نمیتونستم با داداش عزیزم خداحافظی کنم، همه این مسائل، اما میگه اون لحظه به یک اندیشه تازه ای رسیدم که برادر من بذری بود که در زمین کاشته شد و این اندیشه، این حالا نمیگم این جواب همه هستش، اما برای اون خواهر این شروع دید تازه، یک افق تازه بود و گفت این بذر میتونه برادرای زیادی برای من در ایران آینده به بار بیاره، بپرورونه که اونها هم در اندیشه مددرسانی و کمک به دیگران باشند. حالا آیا این به خواهر بخشید؟ آیا فراموش کرد؟ قطعا فراموش که نکرد، منم نمیتونم اون تصویر وحشتناک رو هیچ وقت فراموش کنم، اما بخشید نمیدونم واقعا، ولی میدونم از درون این تلاطم درب و داغون تکرار باطل ایشون با اندیشه تازه، با یک راهکار رها شد و این راهکار رو کتاب مقدس به ما میگه بخشیدن از آنچه که واقعا قابل بخشش نیست و این رو ما در نور، من میتونم خیلی راحت در نور صلیب ببینم. اما اگر من بشینم اینو یه تجویز بکنم بگم فلانی باید ببخشید چون کلام خداست، نه اصلا کشیش که چه عرض کنم، یه آدم عاقل معمولی هم همچین حرفی نمیزنه. من به هیچ عنوان به اعضای کلیسا اینو نمیگم، من انجیل رو میگم، دعوت میکنم، دعا میکنم و دعوت میکنم تا تحت قوت روح قدوس خدا هدایت بشن. متشکرم، ممنونم. من کامل دارم دونه به دونه جواب سوالامو میگیرم و فکر میکنم خیلی برای مخاطبین عزیزمونم مثمر ثمر باشه حضور شما عزیزان. دکتر ساسان عزیز، حالا من میخوام از این بخشش و فراموش کردن بیایم بیرون. من حتی نسبت به زمانمون میخواستم در مورد این شعاری که چند وقت پیش من رفتم یه جا کامنت گذاشتم، با پیج شخصیم بود که نوشتم نه میبخشیم نه فراموش میکنیم. بعد اصلا به این فکر نکردم این شعاریه که مردم داریم میگم حالا منظورش چیه، چون من فراموش کردن به نظر خود من یک خطر میتونه فردا باشه. ما اینکه فراموش کردن به این واسطه‌ای باشه که ما نخواهیم، چون خیلی از حقایق، خیلی از کسانی که مورد ظلم قرار گرفتن اصلا اعلام نشده، اصلا مشخص نشده، ما خبر نداریم فلان شهر، شهرستان، فلان خانواده چطور از بین رفتن، چطور کشته شدن، مورد آزار و اذیت قرار گرفتن. و به نظر من اتفاقا باید مثل دادگاهی که بعد برای در واقع فروپاشی نازی ها اتفاق افتاد که چند سال زمان برد، دونه به دونه پرونده ها رو آوردن که دموکراسی اتفاقا از همونجا به نظر من تو آلمان شکل گرفت، از همون دادگاه بودش که اومد. اینو باید انجام بشه، فراموشی اینجا این معنی رو نداره. اما خب خورده ای که از من گرفتن به عنوان یک فرد مسیحی چرا گفتم فراموش نمی‌کنم و نمیبخشیم. اما سوال من باز میخوام از این بیام بیرون، یه اینجوری بگم، فردی که ما خانواده‌ای که مورد آزار و اذیت قرار گرفته در موردش صحبت کردیم، شخصی که مرتکب این آزار و اذیت شده بیایم صحبت کنیم. بالفرض من نوعی یک فردی هستم که عضو نیروی سرکوب بودم و سرکوب کردم، آزار و اذیت، حالا یا قتل، یا هر جوری که بوده مرتکب جنایت شدم. اگه بعد از تغییر حکومت بیام توبه کنم، بیام بگم من مسیحی شدم، من اصلا توبه میکنم، عوض شدم، کارهای اجتماعی میکنم یا هر چیزی، آیا این باید لحاظ بشه توی مجازات یا اون اجرای عدالت یا نه این یه چیز اصلا جداه؟ من میخوام به حتی اون تیکه‌ای هم که قبل از این سوال خودت گفتی یه نکته‌ای رو بگم. این کلمات نه میبخشیم نه فراموش میکنیم، اینا کلمات خیلی بزرگیه و افراد میتونن معانی مختلف داشته باشن تو ذهنشون. اگر به قول منصور جان، منم لب کلامو بخوام بگم، تمام به نظر من سعی ما باید این باشه که در آینده ایران ما به جون همدیگه نیفتیم و این سیکل کشتارها، انتقامجویی، خونریزی ادامه پیدا کنه که شماها بچه‌های ما رو کشتید پس ما شما رو میکشیم، بعد بچه‌های اونا میگن شماها پدرای ما رو کشتیم پس شما میکشید. پس باید یه جایی جامعه جلوی این سیکل انتقامجویی بیسته
و بگه دیگه نمیخوایم آینده ایران رو با این همه کینه و نفرت و انتقام و خونریزی دوباره سیاه بکنیم. این پس یه نکته که صحبت نفرت و کینه، توسعه کینه و انتقام های شخصی و خونریزی ها، این رو باید به طور خیلی واضح و نقش همه گروه های جامعه، از مسیحی ها گرفته غیر مسیحی هاش، از هنرمندان، از نویسنده ها، که دائم میخوایم جلوی این سایکل تو گروه منو کشتی پس من گروه تو رو میکشم رو بایستیم. ولی این شعار که گفتی یه عده مسیحیان به گیر دادن، به نظر من مسیحی‌ها کلاً خیلی‌ها زیر شعارها زندگی میکنن. من هیچ مشکلی ندارم با این شعار اگر به معنی این باشه که آقا ماسمالی نمیخوایم بکنیم جنایت ها رو، نمیخوایم به اسم مسیحی بودن و بخشش و محبت سرپوش بذاریم و سرسری رد شیم. این بی‌عدالتیه، این یک ظلم دیگه است به کسانی که زیر اون ظلم سالها نابود شدن. پس این فراموش نکردن به معنی اینه که باید حقیقت اعلام بشه، حقیقت بیان شه. حالا میخوایم چیکار بکنیم؟ آیا هر کسی که یک ظلمی کرده رو میشه زندان انداخت؟ هر کسی رو میشه نه، نمیشه، چون واقعیت اینه که تعداد زیادی افراد دست داشتن توی این ظلم ها. پس بالاخره خود جامعه باید بگه که خیلی خب ما یه سری افراد رو باید در زندان ها داشته باشیم، یعنی سران و افراد، حالا تا چه تعدادش رو خود جامعه و دادگاه ها باید تعیین کنن، ولی همه رو نمیشه بالاخره باید پذیرفت. از نظر پرکتیکال دارم میگم یعنی این همه وقتی حتی شما به دادگاه نورنبرگ یا دادگاه های آلمان اشاره کردید، همه سربازای ناتسی رو که ننداختن زندان، که چون همه رو خواستم زندان اصلا جا براشون نبود. پس به نظر من فقط هم ظلم و ستم کشتار نیست یا شکنجه نیست، این همه افرادی که ثروت مملکت رو چاپیدن، زمین‌های ملک دیگران رو چاپیدن، 1001 ظلم و ستم، ابعاد اینقدر طولانیه که ساعت‌ها نیازه به ابعاد این ظلم و ستم. حالا می‌خوایم چیکار کنیم با همشون؟ یه جاهایی تا اونجایی که میشه باید خسارت رو پرداخت کرد، باید جبران کرد تا اونجایی که میشه، ولی در آخر هیچ وقت به طور کامل نمیتونیم از هر کسی که دستی تو ظلم داشته بگیم باید 100% جبران و عدالت کامل برقرار شه. تو این دنیا شاید عدالت کامل رو ما نبینیم، ولی با این اعتماد که آینده‌ای هست، خدایی هست، حساب کتابی هست، پس من به عنوان یک مسیحی میتونم بسپرم دست این خدای عادل. ولی میگم دائم باید جلو بریم با هم، قدم برای عدالت و قدم برای یک نوع آشتی ملی که ایران در زیر توی آشوب کشتار نیفته، بلکه صلح و آشتی ملی بتونه یه روزی برقرار شه. بله، من فکر میکنم یه جور دیگه اگه بخوام اونجوری که من متوجه حرف شما بازگوش کنم، این که ما تو تاریخ هم دیدیم دیگه، قرار گرفتن قدرت بدون انتها، لامنتهایی که دست مظلوم باشه و خودش بخواد عدالت رو اجرا کنه، میتونه همون مظلوم رو به یک ظالم جدید تبدیل کنه. یعنی ما اصلا تو جمهوری اسلامی بیایم یه دقیقه از پرسپکتیو همین بسیجی ها و آخوندا ببینیم، اصلا کاری نداریم نگرششون هممون میدونیم شیطانی غلطه، به فکر خودش گفته به من ظلم شده، زمان شاه انقلاب شده، پس من الان با قدرتی که دست خودم هست و یک سیستم قضایی بر پایه عدالت به اون نظارت نداره، خودم باید عدالت رو انجام بدم. اعدام‌های دهه 60، مدرسه رفاه بالا پشت بمونش، کشتاری که قرار گرفت و خیلی چیزهای دیگه که ما میدونیم. منم کاملا با این موافق هستم و مرسی که این موضوع رو گفتید. و سوال آخرم یه سوال مشترک از هر دوی شما عزیزان خواهد بود. خب قطعا جامعه، به هر حال ما از یک جامعه 90 میلیون نفری داریم صحبت میکنیم، نگرش‌های سیاسی متفاوت، نگرش‌های دینی متفاوت، فرهنگ‌ها، عقاید و زجرها و رنج‌های متفاوتی که دیدن. من فکر میکنم هر چقدر ما تلاش کنیم که باید تلاشمون رو انجام بدیم، به هر حال تو انجام اون دموکراسی یه سری تجربه ها به وجود میاد که جامعه تجربهش خواهد کرد و یاد خواهد گرفت تو اون مسیر. اما از هر دوی شما سوالی که من دارم اینه که اگه قرار باشه به عنوان یک اصل مسیحی برای مواجهه با ایران فردای آزادمون
انتخاب کنیم نسبت به این گذشته‌ای که داشتیم، اون اصل چیه؟ عدالت باید باشه، حقیقت باید باشه، توبه یا بخششه، یا همه اینا میتونه کنار هم قرار بگیره اصلا؟ کشیش منصور خواجه‌پور عزیز شما اول بفرمایید و بعد هم دکتر ساسان عزیز. بله خب مرسی. من فکر کنم عیسی مسیح جواب این رو داده، فرمود که حقیقت را خواهید شناخت و حقیقت شما را آزاد میکنه. و این مسئله همچنین در جای دیگه میگه که چیزی پنهان نیست که آشکار نشه و نه مستوری که هویدا نشه. من فکر میکنم بخشی از مسئله بخشش و هویدا شدن حقیقت و همچنین رهایی، بخش عمده ای از اون ارتباط داره به ابدیت در آسمان. ما در این دنیا در دنیایی زندگی میکنیم که عدالت خواهی، عدالت طلبی قسمتی از ساختار بشر هست، اما خیلی این عدالت خواهی و عدالت طلبی آلوده است، خیلی روشن نیست. عدالت ما یک امر قطعی و مطلق نیست، بسیار نسبی است. و چون در یک شرایط نسبی زندگی میکنیم، ما عدالت کامل و همچنین آزادی و رهایی و این چیزها رو حقیقتاً، حالا ممکنه دوستم نداشته باشیم، اما باید به زمانی بسپاریم که حقیقت مطلق بر روی زمین آتی، بر زمینی که خدا دوباره استوار خواهد کرد، اجرا خواهد شد و این حقایق کتاب مقدسی است. اما جواب امروز ما، درد امروز ما، من فکر میکنم این نیست که ما همه چیز رو به آینده ای که هنوز در دسترس نیست موکول کنیم و بعد با درد امروزمون چی کار کنیم. درد امروز ما رو در مثالی که براتون از اون خواهر عزیز زدم این بود که گفت حالا میتونم ببخشم. اما نعره‌ای که توی دل این خواهر عزیز ما بود، باور بکن صحبت از بخشش یک شبه نبود. شاید این بخشش 20 سال طول بکشه. یک پروسس، یک رونده و در این روند دو عامل اصلی مسئله بخشیدن و نبخشیدن، انتقام گرفتن نگرفتن، این چیزها میتونه ارتباط داشته باشه. یک، به عدالت خدا، نظم و انضباطی که ناشی از عدالت خواهی خداست، و دوم مسئله فیاض بودن، مسئله رحیم بودن اما ماسمالی نکردن. این که همینطوری ایشالله بوزه نه، بلکه حقیقتاً بگذاریم یک سری حقایق بیاد بالا و اجازه بدیم تا عدالت خدا اجرا بشه، رحمتهای خدا ما رو بپوشونه، دلها عوض بشه و زندگی ها رو عوض کنیم. بسیار عالی. دکتر ساسان عزیز و صحبت پایانی شما نسبت به سوال آخر. میخوام یک نقل قولی رو از دزموند توتو بکنم که توی کانتکست آفریقای جنوبی و آپارتاید خب زندگی کرد و رهبری کرد. یه نقل قول قشنگی داره، میگه بخشش به معنی فراموش کردن نیست، به معنی اینه که اتفاقات تلخ گذشته رو باید جدی بگیریم ولی نذاریم که اونا آینده ما رو تعیین بکنه. این من واقعا خودم الان سال هاست که از کلمه شکوفایی دارم استفاده میکنم، هم تو زندگی فردی و هم برای ایران آزاد در آینده. و اگر میخوایم واقعا شکوفایی رو جدی بگیریم، نمیتونیم اسیر کینه و نفرت و انتقام و خونریزی باشیم. پس سختم هست. بله، گریه ها باید کرد، فریاد ها باید زد، زجه باید کشید و باید سالیان سال طول میکشه تا اصلا حقایق بیرون بیاد. خیلی حقایق هم هیچ وقت شاید بیرون نیاد و باید این واقعیت رو بپذیریم. ولی اگه واقعا شکوفایی خودمون، خانوادهمون، فرزندامون و ایران رو جدی میگیریم، باید هر کسی بتونه روبرو شه با اینکه سهم ما چیه در این شکوفایی و زندگی خودم، خانواده، فرزند، آینده ایران. بالاخره هممون باید بتونیم در یک ایران آزاد با مذاهب مختلف، باورهای مختلف، کنار هم با صلح، با محبت و ادب و احترام زندگی کنیم. باید هممون یاد بگیریم چطوری آستین بالا بزنیم و برای common good، خیر جمعی قدم برداریم، نه فقط واسه گروه خودمون، حق خودمون، نیاز خودمون. پس اینا میگم خیلی هم سخته، خیلی هم کارهای ساده ای نیست، ولی من اینطوری داستان رو میبینم که اون شکوفایی رو اگر میخوایم، اون آزادی واقعی رو اگر میخوایم بچشیم، نباید مواظب باشیم که اسیر نشیم تو زندانهای گذشته‌های پر از درد و رنج. روبرو میشیم، عدالت رو تا اونجایی که امکان پذیره جلو میبریم، حقیقت رو بازتاب میدیم
ولی بالاخره میخواهیم که به طرف یک آینده جدید با همدیگه به عنوان یک ملت حرکت کنیم. مرسی، متشکرم. فکر میکنم بحث شروع و پایان درستی رو داشت و میتونه جمع‌بندی درستی کرد از هر دوی شما اساتید، کشیش منصور خواجه‌پور عزیز و کشیش دکتر ساسان توسلی عزیز که تو برنامه امشب ما حضور پیدا کردید. در پناه خداوند باشید. متشکرم. مرسی عزیز. سپاسگزارم از شما. خدا نگهدار. زنده باشید. سخته، موضوع خیلی حساس و فکر میکنم عزیزان، افرادی که حضور پیدا کردن به زیبایی در موردش صحبت کردن، اما من در جایگاهی نیستم که بخوام اصلا در این موضوع صحبتی رو بکنم، چون خیلی جاها تو زندگی خودم در حال کلنجار هستم به عنوان یک انسان که بتونم بخشش های کوچیکی رو داشته باشم، چه برسه به بخشش های بزرگ، و باید رو خودم کار کنم. ماسک نمیخوام جلوی این دوربین بزنم برای شما، اما یک درخواست دارم، یک خواهش و تمنا دارم که بارها این شبها من اعلام کردم. بخشش رو از همدیگه شروع کنیم. این تو فرهنگمون هست. این بخشش کتاب مقدسی تو فرهنگ زیبای ایرانی هستش. بخشش و گذشت و نسبت به همسرمون، به پدر و مادر، فرزندمون، فامیل، دوست، آشنا، همسایه، رهگذر توی خیابون، پشت چراغ قرمز. الان که سخت هستش، اعصابا خورده، فشار مالی وحشتناک زیاده، اما ما جوری که میتونیم با این حکومت مقابله کنیم، کمترینش و ابتدایی ترینش ریشه در فرهنگ ایرانی و پاس نگاه داشتنه. شروع کنیم به بخشیدن هم، شروع کنیم به محبت کردن هم زیر همین فشارها. و من مطمئنم ما ایرانی‌ها که پرچمدار محبت و مهمون نوازی هستیم، به زیبایی داریم این کار رو انجام میدیم. میبینیم ویدیوها رو، حتما هم شما این دوربین مخفی ها رو دیدید که توی میوه فروشی و سبزی فروشی یا سوپرمارکت ها میذارن. مادری میادش که در واقع اکتور هست، بازیگر هست، حالا هزینه یک کالایی نداره برای بچهش بگیره، و وقتی بچهش اعلام میکنه، اون افرادی که پشت سر توی اون صف هستن اون گذشت رو انجام میدن، اون محبت رو انجام میدن، اشاره میکنن یا حالا علنی یا غیر علنی، و اونو میگیرن برای اون بچه. شاید خودشون هم ندارن، شاید خودشون هزینه گرفتن 2 تا از اونو ندارن، یه دونه میگیرن، یه توت فرنگی برای اون بچه. نگاه نکنیم به چیزهایی که جمهوری اسلامی روش فوکوس میکنه تا ما رو نسبت به همدیگه دشمن نشون بده. کم دیدیم رشادت، کم دیدیم دلیری رو تو جوانانمون، تو نسل زدمون که فکر میکردیم یا به قضاوت نادرست میگفتیم اینا فارغن، اینا فقط دنبال خوشی‌های زندگیشونن. همونا بودن که برادر برای خواهرش، پسر برای دختر جونشو از دست میداد تا کسی که تیر خورده رو نجات بده. 18 و 19 دی ما. چقدر ما قشنگیم، چقدر ما زیبا فرهنگمون. و من از شما این خواهش رو دارم، این روزها سعی کنیم با همدیگه مهربونتر و صمیمیتر باشیم. قربون چشاتون بشم که برنامه ما رو نگاه کردید. باعث افتخار من بود که امشب مهمون برنامه، در واقع توسط برنامه وطن، مهمون خانه‌های شما بودم. دوشنبه و پنجشنبه ساعت 10 شب به وقت ایران وطن. فعلا خدا.